دوستای عزیز سلام و وقت شما بخیر. جلسه 43 ماست در مضمون راوتینگ سویچینگ 1 و ادامه موضوع قبلی ما. در جلسه قبل ما شما رسیده بودیم تا اینکه پروتکل STP چگونه کار میکنه که گفتیم از یک الگوریتم به نام STA کار میکنه. در الگوریتم STA چی میکنه؟ همین مسیرهایی که یا اینترفیس هایی که به خاطر ارسال یک فریم با همدیگه یک جای کار میکنن، از اینا یک ساختار درخمانند میسازه و در ساختار درخمانند باز مسیرها رو مشخص میکنه که کدام یکی از لینک ها یا مسیرها باید بلاک شود تا حلقه از بین بره. و ادامه بحث را از همینجا آغاز میکنیم. در شکل میبینیم که ما یک ساختار داریم و در این ساختار یک تعداد پورت ها باعث بلاکینگ انتخاب شدن که باید قطع شدن و یک تعداد باعث فارواردینگ که اطلاعاتشان ارسال شد. DB، RP و BP که بلاک پورت است، RP روت پورت است و دیتا پورت است. اینا رو باز بعدا میبینیم. الگوریتم STA کدام مراحل را طی میکنه؟ در الگوریتم STA پورت هایی که باید در وضعیت فارواردینگ قرار بگیره اول اونا را انتخاب میکنه، بعدش هر قدر پورت باقی که ماند اونا را در حالت چی میمونه؟ بلاک. او پورت هایی که به فارواردینگ است اول اونا انتخاب میشه، باقی پورت هایی که باقی میمونه اون چی میشه؟ بلاک پورت حساب میشه. پروتکل STP یک سویچ را به عنوان روت انتخاب میکنه. کار دیگه که بعد از تعیین فارواردینگ و بلاکینگ پورت ها است انتخاب روت سویچ است که از روت سویچ دیگه روت ها باز دیگه سویچ ها چی میگیره؟ ریشه میگیره. روت به معنی سرچشمه نمو ساختار است که دیگه سویچ ها زیر اثر روت میباشند. و تمام پورت های روت در حالت چی میگذاره؟ در حالت فارواردینگ. ای که چرا در حالت فارواردینگ؟ این ما بعدش میبینیم بخاطر که در روت امی پورتاش از حالت بلاکینگ بیرون است، کمترین قیمت را داره، حالت فارواردینگ به خود میگیره. بعد از اینکه روت انتخاب شد، هر کدام از سویچ هایی که نان روت هستند یعنی اونای دیگه که روت نیستن، همه سویچ ها بجز روت پورت که کمترین هزینه را برای رسیدن به سویچ روت دارد که به نام روت کاست یاد میکنیم، به عنوان روت پورت انتخاب میکند و آن را در وضعیت فارواردینگ قرار میده. بعد از انتخاب روت پورت، بعد از انتخاب روت سویچ چی هست؟ روت پورت. روت پورت دو سویچ های هست که روت نیستن، زیر روت قرار دارن و هر کدام از اونا که کمترین هزینه یا کمترین روت کاست را داشت اونمو باعث روت پورت انتخاب میشه. روت پورت کمترین کاست به این معنا که اطلاعاتی که از همون پورت تا به روت سویچ میرسه کمترین فاصله را طی کنه، وقت بیره، اون میشه روت کاست. بعد از او انتخاب سویچ های دیزاینت سویچ می نامند و پورت هایی که در وضعیت فارواردینگ گرفته را بعد دیزاینت پورت تبدیل میکنه. بعد از او انتخاب دیزاینت پورت هاست، باقی پورت ها در وضعیت بلاکینگ قرار میگیرن. خب در خلاصه بعد میریم و این قسمت را کار کردیم روی تخته. این قسمت را کار میکنیم که پروتکل STP با استفاده از STA کدام کار میکنه. ما یک شکلی از درخت STP را ترسیم میکنیم. نظر به می تصویری که اینجا داریم. خب این ساختار به این شکل قرار دارن. یک ساختار روت را نشان میده و یک سویچ هم اینجا بگذاریم. و این وصل باشه مثلا با کدام سویچ؟ وصل باشه با این سویچ و این سویچ. خب
به این شکل ساختار STA پروتکل STP و الگوریتم ST زمان که استفاده میکنه به این شکل از مسیرهای یا اینترفیس های سویچ هایی که به خاطر ارسال یک فریم در تمام سطح شبکه یا اینترنت رول دارن، از اونا یک ساختار درختی میسازه. هر کدام از اینا سویچ است و در هر نقطه اینا چی شده؟ اینا اینترفیس ها هستند. هر کدام از اینترفیس هستند که یک مسیر را به وجود آوردن. کاری که STP میکنه چی کار میکنه؟ اولین کار میکنه فارواردینگ تعیین میکنه. او مسیرهایی که از طریق از اطلاعات ارسال شده بتونه، مثلا از این به این میتونه، از این به این میتونه، از این به این، از این به این، به این شکل به این شکل. اما بعد از او اطلاعات باقی میمونه، حلقه است که باید از بین بره. مثلا در اینجا ما کدام لینک ها را باید پس کنیم که حلقه از بین بره. کار اولش پورت های وضعیت فارواردینگ تعیین میکنه. از این میتونه دایی بره، از این میتونه دایی بره، از این میتونه دایی، از این میتونه دایی بیایه و از این بایی بیایه، از این دوباره بایی اگه بیایه اینجا بلاک شده باید نه؟ یک حلقه از بین بره. یک حلقه کلان اینجا تشکیل شده، اینی پورت باید بلاک شده. گرچه خب من اینجا خودم کار میکنم اما ST باز به این شکل کار نمیکنه. او چی میکنه؟ اولین کار میکنه فارواردینگ چک میکنه، کدام از این پورت ها مربوط فارواردینگ میشه. فارواردینگ که تعیین شد، بعد از او باز هر قدر راه های دیگه که من دور تنظیم میکنه برای بلاکینگ. ST کارهایی را که میکنه فارواردینگ و بلاکینگ پورت ها را مشخص میکنه. بعد از او از بین سویچ هایی که قرار دارن یک سویچ به عنوان روت سویچ انتخاب میکنه. بلندترین سویچ ما بعد از اینکه روت سویچ انتخاب شد در مرحله سوم نان روت، اینا دیگه نان روت میشن. سویچ های هستن که روت نیستن اما زیر اثر روت قرار دارن. در بین از اینا روت پورت پیدا میکنن. روت پورت چی است؟ سویچ های است که به روت وصل هستند و کمترین هزینه را داشته باشند. مثلا اینی رو بگیره باعث روت پورت، یا این رو بگیره باعث روت پورت، یا به یکی از مسیرهای دیگر انتخاب کنه. من فرضاً این دو دانه مسیر رو میگم. یک از یا باعث روت پورت باید انتخاب شود. راهی که وصل میشه سویچ به سویچ روت و این به اساس کدام معیار تعیین میشه؟ به اساس کمترین هزینه گفته داشته باشه یا کمترین چی را داشته باشه؟ روت کاست. روت کاست چی است؟ وقتی که یک فریم از یک اینترفیس وارد روت میشه یا از روت میآید تا به اینمی اینترفیس چقدر مدت را در بر میگیره، مسیرش چقدر طولانی است یا کم است. بازی یک عدد ثابت داره که ما باز اون مسیر را محاسبه میکنیم در سلایدهای بعدی. اما اونمو محاسبه را که ما انجام میدیم اینجا هر قدر که کم بود اونمو سویچ باعث چی انتخاب میشه؟ باعث روت پورت انتخاب میشه. بعد از روت پورت DP یا دیزاین پورت انتخاب میشه. دیزاین پورت باز چی هستن؟ اول از بین اینی سویچ هایی که در اینجا هستن که نان روت هستن یک روت پورت یا دو روت پورت یا یک روت پورت انتخاب میشن. بعدش در داخل سگمنتی که قرار دارن، مثلا اینی یک سگمنت است نه؟ این یک سگمنت در نظر بگیریم. در بین این سگمنت کدام یکی از پورت ها کمترین مسیر را بر انتقال اطلاعات یا کمترین کاست را داره باعث DB یا دیزاین پورت تعیین میشه. و باقی پورت ها هم حالت بلاکینگ میگیره. مثلا اینی را اگر بلاک کنیم دیگه حلقه از بین میره. وقتی که اینی پورت ها مشخص شد باقی چند پورت که میمونه بازو باعث بلاکینگ است دیگه. هر پورت که باقی مونده میشه با بلاکینگ. در اینجا اینی مسیر اگر پاک کنم حلقه از بین میره. و در اینجا هم اگر یک از اینمی خانه ایره یا ایره پاک کنم حلقه باید از بین بره. دیگه شد حلقه از بین رفت. میشه که این سویچ رو پایین بیارم. حال دیگه ما حلقه در داخل سویچ ندارم، رایم باز است.
برای الگوریتم STA گفتیم اینی کار باید انجام شود. فارواردینگ بلاکینگ پورت تعیین شود، روت سویچ تعیین شود، روت پورت تعیین شود یکی از سویچ ها با پورت و DB دیزاین پورت تعیین شود که یکی از پورت ها داخل سگمنت، اول در داخل کل شبکه بعدش باز در داخل سگمنت. و جدول ما خلاصی از اینمی چند کار است که ما در اینجا گفتیم انتخاب میکنیم. پورت است، وضعیتش است و توزیعش است. تمام پورت های سویچ روت و حالت چی میرن؟ فارواردینگ. در اینجا سویچ روت ما یک پورتش، دو پورتش، سه پورتش، چهار پورتش همش حالت فارواردینگ داره، بلاکینگ و DBA و این کارا را نداره. دیگه پورت ماست روت پورت، همه سویچ ها بجز سویچ روت وضعیتش فارواردینگ است. پورتی که کمترین حظیره را برای رسیدن به روت دارد او روت پورت است. ما براتون پیشتر گفتم مثلا اینی باعث روت پورت انتخاب میشه از بین تمام شبکه، اویی که کمترین راه را به طرف روت داشته باشم. و دیزاین پورت های مربوط لان، دیزاین پورت چی گفتیم؟ در داخل یک سگمنت یا یک لان انتخاب میشن. حالتش فارواردینگ است، سویچی که کمترین رودکاست را داشته باشه. رودکاست به این معنا که در بین خود لان است. یک رودکاست در اینجا داریم که بر رود برسه، یکی در داخل خود لان است که کمترین هزینه را داشته باشه. و باقی پورت ها حالتش چی است؟ وضعیتش بلاکینگ است. این پورت ها برای ارسال فریم های کاربران استفاده نمیشد. حتی فریم هایی که از این پورت ها دریافت شود برای ارسال در نظر گرفته نمیشد. این مثال را پیشتر ما دیدیم که از پورت بلاک شده وقتی که فریم می آمد سویچ سی او را چی کرد؟ نادیده گرفت، چون او از یک پورت بلاک شده آمده بود. و موضوع دیگه ماست هلو BPDU و بریج. سه اصطلاحی است که در STP پروتکل استفاده میشه. به چی معنا هستند؟ در اینجا بر ما گفتم مفهوم پیام هایی که بین سویچ ها تبادله می شود و فرمت شناسگری را برای شناسایی هر سویچ استفاده می شود. به چی معنا؟ به این معنا که اینمی پیام هلو PDU و BID بریج آیدی که هستن، این افتا پیام های هستن. از این پیام ها ما به خاطر شناسایی سویچ ها در یک شبکه STP ما استفاده میکنیم. این که هلو PDU چی است، بریج آیدی چی است، اینا رو بحث میکنیم در جلسه بعدی از همین قسمت PDU و STP ID بریج شروع میکنیم. وقت شما خوش.